ممکنه از روزای آخر که در ایران بودید یه مقدار تعریف کنید؟ اون اواخر دیگه به صداهای الله اکبر روی شیروانی ها، یادم یه دفعه رفته بودیم با بچه های خارج از شهر که خود نفس بکشن، یه روی دیوار نوشته بود مثلا زنده باد خمینی، همچی چیزایی. و بچه های بونیا خب این صدا رو میشنیدن، مثلا تو حیات میرفتن دم اونجا پارک نیاوران بود نگاه میکردن که چه خبره. ما هم سعی میکردیم تا اونجایی که ممکنه خب آرومشون کنیم، بگیم خب این اتفاقات میفته، ولی اونقدر نمیتونستیم به بچه ها برسیم. من که یه حالت وحشتناکی در کاخ بود، هم برای علیزاده هم برای من، که خب چه کار کنیم. میدیدیم که داره این مملکت به کجا میره. خب همه اینا شد که ایشون فکر کردن که شاید بهتر باشه برای مملکت که ایشون از مملکت خارج شد. ساعت 13:08 دقیقه بعد از ظهر امروز شاهنشاه بسطانی در میان مدرقه آقای دکتر شکور بختیار خسروپور، دکتر جواد سعید رئیس مجلس شورای ملی، دکتر علیرضا احمدی وزیر دربار و گروهی از رجال و شخصیتهای مملکتی عنوان انتخابات را ثبت کردند. یه مدتی است که احساس خستگی میکنم و احتیاج به استراحت. ضمناً هم گفته بودم که تا خیالم راحت بشه و دولت مستقر بشه بعد مسافرت خواهم کرد. علی‌حضرت چه مدت در مسافرت خواهند بود؟ بستگی به حالت مزاجی من توانم بگم. نخستین نقطه‌ای که علی‌حضرت تشریف میشن در کجا خواهد بود؟ فکر میکنم از اینجا به اسوان برای استراحت برویم و اولین نقطه اقامت ما در اسوان خواهد. حرفی غیر از حس وضعیت مملکت و انجام وظیفه بر اساس میهن‌پرستی ندارم. فشارهایی که قصه‌ای که ترک وطن و اون وقت این حالتی که خب کسانی که در تمام دنیا ما رو با چه احترام و عزتی میپذیرفتن حالا دیگه میگفتن یا نمیتونیم یا جا نداریم یا نمیشه. دفعه اول ما آمدیم مصر، یه چند روز موندیم، بعد اون وقت دیگه قرار شد که بریم مراکش. بعد از مراکش تنها جایی که به ما اجازه دادن بریم باهاماس بود که توی جزیره‌ای که اسمش پارادایس آیلند، یعنی واقعا برای ما جهنم بود. بعد از اونجا رفتیم مکزیک. علی‌حضرت دیگه خیلی بیمار شدن در مکزیک و آمریکا با یه شرایطی قبول کردن که ما بریم به نیویورک. The Shah's chartered jet arrived at New York's LaGuardia Airport from Mexico City late last night. He was immediately taken to New York Hospital on Manhattan's Upper East Side. Today, a State Department source says he has cancer, but the hospital would not confirm that. خب علی‌حضرت با اون حال تو بیمارستان و یه عده بیرون، مثلا دانشجوان ایرانیانی که مخالف بودن تو خیابون نماز می‌خوندن که زودتر شاه بمیره. منم که می آمدم بیمارستان از زیر زمین ها و نمیدونم انبارا و اینا رد می شدم، تا متاسفانه موضوع گروگان ها پیش آمد.
که جمهوری اسلامی گروگانگیری کرد و موقع دیگه موقعیت خیلی مشکل‌تر شده بود برای آمریکا و دیگه حس کردیم که آمریکا نمیخوان ما در آمریکا بمونیم. به علاوه گفته بودن که به کسی نگین که دارین میرین از نیویورک. بعد صبح پاشدیم به بچه هم هیچی نگفتیم، یعنی واقعا خیلی برای من دردناکه، برای که روز بعدش، یعنی همون روز که بچه ها بیدار شدن، لیلا نازنین دویده بود گفته بود مامان و بابام کجان، بعد گفتن رفته. ببینید چه شوکی میتونه برای بچه باشه. حالا اینو گفتن که هیچکی ندونه، ما پامونو از اون آپارتمان بیرون گذاشتیم، خبرنگار و فیلم و پروژکتور. گفتم چطور بچه های ما ندونن، فامیل و دوستان ما ندونن، ولی تمام خبرنگار و روزنامه نویس اونجا هست. بعد وقت از نیویورک رفتیم به تکساس، خلاصه رفتیم تو یه جایی که اولا بیمارستان بود، اول جا نرفتیم، یه قسمت بیمارستان که بعد من فهمیدم که اینجا بیمارستان روانیه. علازت توی اتاقی گذاشتن که اصلا پنجره نداشت و پشت پنجره آجر کشیده شده بود و من توی اتاقی بودم که درا دستگیره نداشت، پنجرم جلوش میله بود. من آمدم پنجره رو باز کنم که خود نفس بکشم، یه پرستار مرد آمد گفت نه نه نه. اون موقع شروع کرده بودن جمهوری اسلامی بگه که پادشاه رو تحویل بدین تا ما هاستجا رو آزاد کنیم. پرستار برای این ترجیح دادن که ما تو آمریکا نمونیم، که رفتیم به پاناما. We were so shocked by this question of hostages that I even volunteered to leave New York Hospital when I was under treatment to eventually help solve this problem. And this time too, in leaving the United States for this beautiful country, we hope that it will help solving this problem. گفتن تو روزنامه ها خلخالی گفته اگر فره شاه رو بکشه ما اینقدر بهش پول میدیم. یا چه فکر میکردید؟ اونا چی فکر میکردن اصلا واقعا؟ بعد خانم سادات به من تلفن کرد که اگه میخواین بیاین مصر، گفته بود که حتی تیاره میفرسته. پرزیدنت کارتر گویا تلفن زده بود به پرزیدنت سادات که شاه نیاد اونجا. بعد پرزیدنت سادات هم به کارتر گفته بود که جیمی I want the شاه here and alive. بعد امریکایی ها گفتن که نه، لازم نیست تیاره مصری بیاد، ما خودمون یه تیاره میفرستیم. ما رفتیم تو اون تیاره، بعد وسط را گفتن که تیاره باید بشینه برای اینکه اجازه پرواز بگیره رو ممالک، که برای ما خیلی عجیب بود که تیاره آمریکایی که موقعی که میخواد پرواز کنه قبلا اجازه پرواز میگیره که از کجا بره. اون وسط را که نمیپرس، تیاره نشسته بود و بعد ای طول میکشید ای طول میکشید، سردم شده بود، ایشون هم تب داشت، حالشش خوب نبود. هیچ هم به ما نمیگفتن که چرا نمیتونیم پرواز کنیم. یادم نیست یه ساعت دو ساعت سه ساعت طول کشید. بعد به گوشمون رسید که اگه ما رو نگه داشتن برای اینی که اون موقع جمهوری اسلامی آقای قطب‌زاده به آمریکا گفته بود که اگه شاه رو برگردونین به پاناما ما گروگان‌ها رو آزاد میکنیم. منتها آقای قطب‌زاده چون تعطیلات نوروز بود نتونسته بود که به اصطلاح اون کمیته انقلابی رو جمع کنه که تصمیم بگیرن، برای این نگر داشته بودن که هنوز صحبت کنن که آیا اگه شاه رو برگرد. برای این تیاره آمریکایی به ما دادن که هر کاری دلشو میخواست با ما بکنن. آقای دکتر شاپور بسیار مستدیر امروز در جلسه علنی فوق‌العاده مجلس شورای ملی که به تقاضای دولت تشکیل شده بود، برنامه دولت را که در صدر آن انحلال سازمان اطلاعات و امنیت کشور، محاکمه سریع غارتگران بیت المال و لغو تدریجی حکومت نظامی و آزادی کلیه زندانیان سیاسی است، تقدیم پارلمان ایران کرد. دشمنان کشور باید بدانند که من با علم و اطلاع
از اوضاع اسفبار مملکت قبول مسئولیت نمودم و با قدرت ایمان و پشتیبانی همه شما دوستان عزیز امیدوارم به آشفتگی کشور سر و سامان داده و کشور را به سوی یک کشور سوسیال دموکرات واقعی سوق دهم. در این راه از خدای بزرگ و همت افرادی که مرا میشناسند مساعدت میطلبم و هیچ تهدید یا تردیدی مرا از راه خدمتگزاری باز نخواهد داشت. من مرغ طوفانم، نیندیشم ز طوفان، موجم نه آن موجی که از دریا گریز. دکتر اکنون که شاه رفته، تا چند روز فکر میکنید همکاران سابقتون در جبهه ملی مایل باشن با شما همکاری بکنند؟ من باز تکرار میکنم این آقایون همه یا با من همکاری میکنن یا دلشون میخواد همکاری بکنن. این مسئله مسئله دکترین نیست، مسئله شخصه، مسئله رقابته، مسئله این خودخواهی های داخلی است. و الا ما اساسنامه ما تمام اون چرا که جبهه ملی نوشته که خود من در رأس اونها پیش قدم بودم همیشه، ببینید ذره ای با برنامه من که به دولت به مجلس این داده شد تفاوت نداره. این مسئله مسئله شخصی، مسئله جبهه ملی نیست. اصولا نقش خودتون رو در بحران فعلی ایران چگونه میبینید؟ من همیشه در عمر برای یک رژیم دموکراتیک و برای آزادی فردی و اجتماعی و برای حرمت به بشر و به قانون مبارزه کردم. از جوانی با هیتلر جنگیدم، بعد 30 سال در ایران مبارزه مستمر رو پیگیر کردم. فقط در دوران حکومت مرحوم دکتر مصدق بستر کاری بودم، پس از اون با وجود امکانات در این قسم ترقی های دروغی که توأم با فساد بود به روی خودم بستم و حالا هم به هر ترتیب و به هر تقدیر که باشه راهی که این 30 سال رفتم ادامه خواهم داد. هر کسی به قول شما یک بکگراند داره، بکگراند من هرچی هست، من ادامه همون راه خواهم. آقای دکتر بختیار، هواپیمای شرکت هواپیمایی ایر فرانس که حامل حضرت آیت الله خمینی و همراهان ایشون هست، لحظاتی پیش بر روی باند فرودگاه مهرآباد به زمین نشست. اونطور که به نظر میاد، امیدوارم دوربین تلویزیون بتونه خیلی واضح‌تر تصویر رو نشون بده تا گفتار من، حضرت آیت الله خمینی از پلکان هواپیما به پایین اومدن و مورد استقبال گروهی که شخصا به پای پلکان هواپیما رفته بودن قرار گرفتن. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مگر این ملت چه می گفت و چه می گوید که از اون وقتی که صدای ملت در آمده است تا حالا قتل و ظلم و غارت و همه اینها ادامه دارد. ملت ما چه می گفتند که مستحق این عقوبات شدند؟ این به چه حقی ملت 50 سال پیش از این سرنوشت ملت بعد را معین می کند؟ بنابراین آیا
یه ملتی که فریاد میکند که ما این ملت، این دولتمون، این شاهمون، این مجلسمون برخلاف قوانین است و حق شرعی و حق قانونی و حق بشری ما این است که سرنوشتمون دست خودمون باشد، آیا حق این ملت این است که یک قبرستان شهید برای ما درست بکنند در تهران، یک قبرستان هم در جاهای دیگر؟ من باید عرض کنم که مدرسه‌ی پهلوی، این خائن خبیث، برای ما رفت، فرار کرد و همه چیز ما را به باد داد، مملکت ما را، قبرستان ما را آباد کرد، مملکت ما را از ناحیه اقتصاد خراب کرد. تمام اقتصاد ما الان خراب است و از هم ریخته است که اگر چنانچه بخواهیم ما این اقتصاد را به حال اول برگردانیم، سالهای طولانی با همت همه مردم، نه یک دولت این کار را میتوند بکند و نه یک قشر از اقشار مردم این کار را میتونن بکنند، تا تمام مردم دست به دست هم ندن نمیتونن این اقتصاد را از بین ببرن، ریختگی اقتصاد را از بین ببرن. فرهنگ ما را، یک فرهنگ عقب نگه داشته، درست کرده از فرهنگ ما را این عقب نگه داشته، به طوری که الان جوانهای ما تحصیلاتشون در اینجا تحصیلات تام تمام نیست و باید بعد از اینکه یه مدتی در اینجا یه نیمه تحصیلی کردن، اونم با این مصیبت ها، اونم با این چیزها، باید برن در خارج تحصیل بکنن. ما 50 سال است، بیشتر از 50 سال است دانشگاه داریم و قریب 30 و چند سال است که این دانشگاه را داریم، لکن چون خیانت شده است به ما، از این جهت رشد نکرده، رشد انسانی ندارد. تمام انسان ها و نیروی انسانی ما را از بین برده از این آدم. اگر چند سال دیگه خدای نخواسته این عمر پیدا کرده بود، عمر سلطنتی پیدا کرده بود، مخازن نفت ما را تمام کرده بود، زراعتمون هم که تمام کرده، این ملت به کلی ساقط شده بود و باید عملگی کند برای اغیار. ما که فریاد میکنیم از دست این، برای این است خونهای جوانهای ما برای این جهات ریخته شده، برای اینکه آزادی میخواییم. ما 50 سال است که در احتناق به سر بردیم، نه مطبوعات داشتیم، نه رادیو صحیح داشتیم، نه تلویزیون صحیح داشتیم، نه خطیب میتوانست حرف بزند، نه اهل منبر میتوانستن حرف بزنند، نه امام جماعت میتوانست آزاد کار خودش را ادامه بدهد، نه هیچ یک از اقشار ملت کارشون را میتونستن ادامه بدن. و در زمان ایشون هم همین اختراق به طریق بالاتر باقی است و باقی بود و الان هم باز نیمه هوشاشه او که باقی است، نیمه هوشاشه این اختراق هم باقی است. ما میگیم که خود اون آدم، دولت اون آدم، مجلس اون آدم، تمام اینها غیر قانونی است و اگر ادامه به این بدن، اینها مجرمند و باید محاکمه بشن و ما اونها را محاکمه میکنیم. من دولت تعیین میکنم، من تو دهن این دولت میزنم، من دولت تعیین میکنم، من به پشتیبانی این ملت دولت تعیین میکنم، من به واسطه اینکه ملت مرا قبول دارد، ساکت میگد که در یه مملکت که دو تا دولت نمیشد، خب واضح است این یه مملکت دو تا دولت نداره، لکن دولت غیر قانونی باید برد. تو غیر قانونی هستی. دولتی که ما میگیم دولتی است که متکی به آراء ملت است، متکی به حکم خداست. تو باید یا خدا را این کار کنی یا ملت را. ما نمیخوایم نظام را به هم بزنیم، ما میخوایم نظام محفوظ باشد، لکن نظام
ناشی از ملت در خدمت ملت، نه نظامی که دیگران سرپرستیش را بکنن و دیگران فرمان بهش بدن. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. سلام از مؤسسان همه. سلام مقصود من از مجلس سنا، مجلس مؤسسان بود نه مجلس سنا. مجلس سنا هست یه حرف مزخرف. خوب و خوب خیلی خاطرات تلخ و سخت. موقعی که اول آمدیم اینجا علازت بلافاصله رفتن بیمارستان، بعد روز به روز حال علازت بد میشد و بدتر میشد و ضعیف میشد و بعد دکتر به من گفتش که ایشون حالشون خوب نیست و بهتره که بگین بچه ها بیان. اونا آمدن پدرشون رو دیدن. من رفتم یه لحظه بخوابم، گفتم به من خبر بدید اگه چیزی شد، بدنی که میدونستم که اگر برساز این اتفاق داره میفته من باید یه مقدار انرژی داشته باشم که روحیه رو نگه دارم برای اونهایی که معتقدم بشا. که بعد آمدن منو صدا کردن و دیگه علازت چشماشونو بسته بودن و یه دو تا نفس کشیدن، بعد دیگه نفس سوم که کشیدن دیگه تموم شده بود. بعد اون موقع دکتری که اونجا بود حلقه که دستشون بود در آورد که به من داد که تا امروز به دستمه. On July 26th, the Shah died and left the ex-Empress Farah a widow and five children behind. One of them is Reza, who was proclaimed as his father's successor on the Peacock Throne. واقعاً تشییع جنازه‌ای که برای علازت کردن یعنی مثل یک رهبر مملکت. بعضی وقتا واقعاً فکر می‌کنم شاید سرنوشت ایشون بود که از این دنیا بره و نبینه که چه به سر مملکت شما. آخر یک انصافی هست در تاریخ و مردم که مطمئنم که این پادشاه سربلند خواهند بود در تاریخ.